بچه‌ها چطورید؟ خوش اومدید به ولاگ ماهیگیری جدید دیگه. بچه‌ها از اونجایی که تو ولاگ قبلی کلی کامنت گذاشتید مهران خیلی خفن بود، مهران خیلی حال کردیم بیا دوباره ماهیگیری کن. گفتم که امروز هم بیام براتون ماهیگیری کنم. نه شوخی کردم بچه‌ها. ولاگ قبلی هنوز آپلود نشده. من دوست داشتم دوباره بیام ماهیگیری کنم چون که دفعه قبل خیلی بهم خوش گذشت و واقعا ماهیگیری و تیراندازی و رانندگی جزء سه تا از تفریحات زیبای منه که واقعا خیلی دوست دارم من این کارو رو انجام بدم. برای که تو این جزیره خوشگل هستید امکانش هست که ما بریم ماهیگیری کنیم و از این داستانا. خلاص که گفتم که شما با من همراه باشید و اون رفیق صمیمونم اونجا نشسته. دیوید رفیق صمیمیمه، ما از بچگی با هم بزرگ شدیم، مثلا تو مدرسه بودیم. How are you? Good. I have something for you. Sex on the beach is good, yeah, but it's not real. Please no poop. That's just drink. Sex on the beach, señorita. How tell it? بچه‌ها نگاه کنید آموزش باز کردن در موتری. اوه نایس دیگه بازی کنه. Me too, yeah? Yeah. But it's danger. But okay, no problem. واقعا لذت میبره آدم که این جزیره زیبای کوست سکس اون دی بیچ بخوره. دهنتو لداویک. وای بچه‌ها سالپا فیش؟ اوه دلیف. بچه‌ها دوست صمیم لداویک یه دونه ماهی گرفته مال امروزه، ماهی سالپا. واو یه ماهی گندم تو آبه. عجالا چقدر خفنه. سالوا یا؟ سالوادور؟ Salpa. Yes. Man or woman this fish? Salpa. With dick or without dick? دوستمون نمیفهمه فرا سرتون. خب بچه‌ها بریم معطلی بریم ببینیم که امروز چند تا ماهی میتونیم بگیریم. You teacher I fish. Okay? دو بچه‌ها سبک این دوستمون اینجوریه که کلی از این قلابا داره، نون خیس میکنه، نونه رو له میکنه که یکم سفت‌تر بشه، بعد همین چرخ میکنه تو این قلابا و این قلابا رو میندازه توی آب. معمولا ماهی کوچیک میان این نونا رو میخورن تا وقتی که تموم شه، ولی اگه شانس داشته باشه ماهی گندم میاد و اینو گاز میگیره و دوستمون اون ماهی رو اینجوری میکشه بیرون. خیلی سبک جالبیه، من واقعا ندیدم. فینیش فرست فیش فورمیرا. یه نونم داره که میاد این نونا رو خرد میکنه و اینجا میده به ماهی‌ها. اینم بچه‌ها سبک جالبیه. کلی ماهی ریز اینجا جمع میشه و از جایی که ماهی ریز هست ماهیای درشت هم هستن. وای اینا دعواشون شد سر یه ماهی، سر یه نون. بیا داداش به همتون میرسه. فقط بچه‌ها من امیدوارم امروز بتونیم کلی ماهی بگیریم چون که دفعه قبل فکر کنم سرجم 3-4 تا گرفتیم، من هم نگرفتم، فقط داشتم اینا رو اذیت می‌کردم، ولی امروز امیدوارم که کلی ماهی بتونیم بگیریم. بچه‌ها لداویک الان اینا رو در آورد چون که ماهی کوچیکا تمام نونای توش خورده بودن، الان مجبور دوباره اینجوری نون بزنه توش. گود آقا مثل این که اسم این دوستون فیلوس هالو فیلوس یوتیوب گود یا گود very good. خدا وکیلت تو من امتحان کن. لطفاً کامنت های هیت نذارید. این مشروعی که من خوردم الکل توش نیست. من تصمیم گرفتم با این نونه بازی کنم. با اون بازی نکن. که مایه مثلا بیاد خوشش بیاد گاز بدن. ولی هر چیز دارم که این روش اشتباه. الهی بمیرم برات. میگه آروم. وای بچه‌ها چقدر بچه ماهی این پایینه. شما چیکار میکنید اینجا؟ برید یه جای دیگه. چش. من میام این قایقه رو میتونم بیارم. اوره. شروع یه زور زدم اومد. برو نخواستم برو رونی کولمن باید ایران رونی کولمن خفه شو بابا. بچه این دوستمونم خمیر یا همون نون میذاره روی قلابش و واقعا دلیلشو نمیدونم. فکر کنم ماهی‌ها بیشتر علاقه به نون دارن تا گوشت و اینجور چیزا. چون معمولا من مثلا شنیدم که کرم میذارن، چه میدونم حشره میذارن، یه تیکه از ماهی مرده میذارن، ولی خب اینا این کارو نمیکنن. ببینیم که چی در میره. امیدوارم که بتونم این ماهی بگیرم. Hey, if I have a fish, I give you 20 euro, okay? And the fish for you. خب بچه کلا سرش گذاشتم بتونم از این کلابش استفاده کنم به جاش 20 رو بهش بدم. Voy a la playa y subió la marea. من امیدوارم که یه ماهی بتونم بگیرم، هم به این یه پول برسه، هم من تا آخر عمرم به خودم افتخار کنم. آقا تا الان که هیچ اتفاقی نیفتاده و من حد می‌ذارم که اون خمیری که گذاشتی تا این کلامونو این ماهی خوردنه. بچه‌ها ولی هر چی می‌ذارم یه جوری مطمئنم. Why are you eating? That's not you. Your name? Elias. Oh, Elias. Nice. My name Jafar. بچه آموزش گذاشتن نون بر روی قلاب ماهیگیری. ما این نون رو میگیریم اینجوری میکنیمش تو جونه جوری که قلاب نره تو انگشت. همین هیچ کاری نداره. به همین آسونی. بچه ها نیا کنید. ساله چی گرفته؟
that small. Small. No good, yeah? Good. Here. Very, very good. No, small. No. Small, small. Very good fish. Very good back. fish. Wait. خب بچه‌ها بذارید من اینو در بیارم. به قرآن میخوام نجاتت بدم. جان من دستپا نزن. عزیزم دستپا نزن. عزیزم قربونت برم. نه خب بچه‌ها یه مایه خفن گرفت. چقدر لیزه. بچه‌ها نمیذارن نجاتش بدم. اوکی، لوندی. بچه‌ها این از ماهیمون که گرفتیمش تا قبل از اینکه بمیره. عزیز دلم برو به زندگیت برس، دیگه هم دست به نونا نزنی برای تو نیست. بای بای. وای بچه نگاه کنید رو آبه. خب بچه ما الان اینجا یه دونه قلاب داریم که الان میخوام سعی کنم سر این قلابه یکم نون بزنم به روش دوست عزیزمون. نمیدی برد. No, finish. Baguette. ای بوی باگت. بچه مثل اینکه باگتمون تمام شده. اوکی کام وی بوت توگتر. آقا ما بریم برای ماهیان غذا بگیریم. فکر کنم اینا نون باگت دوست دارن. بریم براشون بگیریم و بعد بیایم دیگه با همون که در بیرون زندگی کنیم. آروم باش. بچه ها اومدیم اینجا باگت بخریم برای ماهیان. Why are you gay? You good? Very nice. Okay. Baguette. Good. Baguette. No, zero. No. Two oil or more. چی؟ بچه ما برای همه وسایل گرفتیم برای اون یکی دوستمون برای اون بچه اینم برای خودم اینم برای Fish bait. Bye bye. My friend, you ice. Ice good. خب بچه‌ها این بستنیه رو نتونستم کامل بخورم. واسه من ریزش کردم دارم میدم به ماهی‌ها. نگاه کنید. بخورید. خوش بگذره بهتون. ولی فکر کنم بچه‌ها قند خون همشون بره بالا. آقا ما امروز باید یه دونه ماهی دیگه بگیریم. بچه‌ها اگر نتونیم بگیریم که اصلا این ولاگ فکر کنم نذارمش تو یوتیوب چون که ولاگ کاملی نمیشه. یعنی باید اون یه دونه ماهی رو بگیریم. لبدی. One fish and then finish. Okay, and then we go eating. Okay. خب بچه اینم از سختی‌های ماهیگیری. قلاب دوستمون چسبیده به این بنده که مال این قایق است و الان داره سعی می‌کنه درش بیاره. یه انبار دست فکر کنم کم داره. وای. چقدر بد گیر کرده. Levity, cost is good? Very good cost. Okay. And bodrum is good? I am no bodrum. No bodrum, cost better, yeah? این وضعیت درست نیست آقا. کوس بس. من ازش پرسیدم که جزیره کوس بهتره یا بودروم چون که بودروم این دقیقاً اون ور کوس میشه. دوستمونم خیلی عاشق کوسه. منم واقعا عاشق این جزیره کوس شده بچه‌ها. خیلی جزیره بالی. جایی که ما هستیم جزیره کوسه یعنی اسمش جزیره کوسه و اصلا قصد اون بی‌احترامی که می‌دونم بی تربیتی اینجور چیزا نیست. از اونجایی که این پایین فقط ماهی کوچیک هست، ماهی بزرگ خیلی کم ما دیدیم. من فکر کنم امروز یکی دو بار بیشتر ندیدم. الان میخوام اینو پرت کنم که بره قشنگ 4-5 متر از ما دور شه. ببینم که میتونم یا نه. پم رفت اون بر. No good. Okay. Again. بچه‌ها دیدید کجا انداختم؟ ما که ندیدیم. یه ماهی بزرگ اینجاست. بابا بیا خب بگیرمت دیگه. برو پایین نون هست. ماهی کوچیک‌ها رو انگشت نکن عشقم. برو اونجا نون هست. دوباره شما که رفت پایین. اگه یه دونه از این ماهی‌ها بگیرم وای چی میشه بچه‌ها واقعا خیلی حس خوبیه. این روش مدرن ما مثل اینکه جواب نمیده. این روش نوین ولی خدا رو شکر ماهی کوچیک‌ها نون رو نخوردن. فکر کنم اون پشت ماهی کوچیک خیلی کمه. تمام تلاشمو کردم که این ماهی اینو بخوره ولی نشد. اومد چه می‌دونم جوری یکم مزه کرد. فکر کنم تو برو اومد مزه کرد. ببینید one more give make bread. No good, yeah? Now? Piano? Okay. بچه مثل که گرفتتش. Piano. تبلشو ناله بکن دیروز و مردانه بکن برخیز و پرچم را محمد تو بالاخره گرفتیمش. بالاخره گرفتیمش. بالاخره گرفتیمش. اون تو اوج ناامیدی یا اون ماهی رو گرفتم. این مهران جانم. Kefalopolo. That's this fish here. Yeah. وای اینجاش بچه جلوک اینجا یا چیه؟ What is this for fish? سالمون؟ Kefalo. چفار بذارید من بگیرم او چقدر سره سر میخوره تو دستم. Very good. سر میخوره تو دستم. یا دیگه تسلیم شد یه گرفتیمت. برو باشه تونی. چقدر قویه بچه این از ماهی که تونستیم امروز بگیریم. Very good, yeah? Very good. We go 1 hour. Kefalopolo. Kefalopolo. Very good fish.
خب بچه‌ها این بود از ویدیو امروز. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. بچه‌ها ماهیگیری واقعا نمیدونم یه لذت خاصی داره، مثلا اون موقعی که موفق میشی. وای دارم از خوشحالی میرم. آره امیدوارم، البته من دارم از خوشحالی میرم. این ماهی بدبخت بکنم. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و خلاص دوستتون دارم. عشق منید، عشق بگردید. حتما نظراتتون راجع به ماهیگیری برام بنویسید و عاشقتونم بچه‌ها. Yeah, very good. Wow, fish. Wow, fish. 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 ایران که بیا یه فیلمی با هم بسازیم میام جکی جان با هم بسازیم میام